سلام دوستای گل، امیدوارم که جور و صحتمند باشین در هر جایی که هستین. امروز ما میخوایم که خد شما رسیپی سیمیا را شیر کنم که بسیار زیاد آسانه. دبره ازی که است ماسی قاشقی غذاخوری آیل انداختم و دودن پاکت سیمیا را میگیرم واس کده کم ریزه ریزه کده دبلیزی میندازم و روست منو میره دبلی میدیم آتش. یک 3 منت وری ایرما روست منم چرکی آلریدی خوب براون است و از بعد که است 1/3 کپ بوره میندازم. 2 دفعه میندازم چرکی 2 پاکتی سیمیا ما یوز منم. باز از بعدم خد از چمچه مایره خوب تاوبار منم که بوریش خوب میکس شونه. اور از بعد یک کنیم کپی آبی جوش داده خدی نزی قاشقی کفگیری چاول والا که خوب ده هر سونچی سپرد مشنه مایره میندازم. آبی جوش ازی خاطر ما میندازم که خوب زود نرم مشنه. اینمی یکونیم کپ بالکل برابر است دبریزی و ایچیم نه بچه مشنه نه خراب مشنه. بعد از او که انداختم بازیر میکس منم یک لحظه وری. باز آخر که است 2 قاشقی هیلی تب کده میندازم برای خوشبویشی و از بعد دبری 5 منت وری برای دم میلم. شما میتونین که دبلیشی درای فروت هم یوز کنین. ما چیزا یوز نکردم، صرف کم ذره کوکونات. اینمی بود امروز رسیپی ما. امیدوارم که خوش شما آمده باشه. خد از این قطعه شما اجازت میخوایم. خدا حافظ.